دوستا السلام علیکم. ما اینجا هستیم در مسجد کوفه و در مسجد کوفه که است اینجا زیارت ها دیگه است. مسلم بن عقیل است، از مرقد المختار است دیگه. ما چیزی زورم برای شما جوردم دیگه. آقای موسوی که از ماست که بسیار خوش قسمتی از ماست که یک فهمیده علم دین که از ماست که درباره تمام اماما که امامزاده اینا خبر داره. آقا صاحب درباره از اینا بگین که بسم الله الرحمن الرحیم. دوستا هر کس که میگه سلام برسه، خدا همه را انشاءالله در آرزوهایش برسونه، این زیارت ها نصیب کنه. این مرقدی که ما در کنارش قرار داریم مختار ابن عبید ثقفیه که این بعد از صحنه کربلا در اون زمانی در زندان بود. بعد از صحنه کربلا که زندان آزاد شد، انتخاب خون شهدای کربلا رو گرفت که این توسط مصعب زبیری شهید شد و علمی مقبرش اینجا دفنه. به هر حال اون سریال مختارنامه را در اردو در انگلیش در زبان است، خودون چم دیدن دیگه. این قبر مختار ثقفیه و این طرفش این قبر مسلم ابن عقیله که سفیر امام حسین بود. پیش از رمضان که امام حسین مسلم ابن عقیل برای آزمایش اینا قبر مسلم بن عقیله، مسلم بن عقیل ایشه. ام بچه کاکای حضرت، بچه برار حضرت علی بود. ام وقت کوفیا 18000 نامه بلده علی امام حسین رایی کرد که بیاد طرف کوفه. او از خاطر که آزمایش کنه کوفیا رو که واقعا راست میگه استه یا نیه، یعنی مسلم رو پیشگیری کرد و مسلم هم آمد اینجا کوفیا کسی بی‌وفایی کرد در اینجا کوفه به شهادت رسید. خلاصه دمو تعهد خسته نشد مردم کوفه، تنهایش امام حسین. این پیش از صحنه کربلا این به شهادت روز 8 ذوالحجه مسلم ابن عقیل روز خروجیه و امام حسین علیه السلام از مکه معظمه طرف چی در حال حرکت بود کربلا. به قصد کوفه میمد، در راه خبر شد که مسلم شهید شده. قیس ابن مسهر سیداوی، عبدالله یختر، چند قصیده امام حسین شهید شده بود در کوفه. همه را بازی دادن مردم بی‌وفای کوفه. لحاظا یعنی مسلم ابن عقیله، یعنی مردم کوفه بی‌وفا بود. الکوفی لا یوفی مثلش معروفه. با حضرت علی هم میکار کردن، با امام حسن مجتبی میکار کردن دیگه، با مسلم ابن عقیل هم میکار، با امام حسین هم میکار کردن. کوفی دیگه مشهور لا یوفیه دیگه. خواه صاحب دیگه یعنی حکایت از دیگه مزید اگر خواسته باشین تا درباره از تفصیل بخواین دیگه انشالله و سریالای مختارنامه رو سیل کنن درباره هانی بن عروه، مختار ثقفی، مسلم ابن عقیل تفصیلی منیزو تمام داستان چی خود تفصیلیه. و انشالله بعد از او طرف هانی بن عروه که او ما علایده چون از یاد زورش کم فاصله داره، ما علایده انشالله برایش وضاحت میده انشالله. دوستو مسجد کوفه، در مسجد کوفه اینجا نماز آذان است. وقتی آذان وقت نماز است اور تمام با جماعت نماز میخوانه. اور ما ویدیو چیزا جوردیم برای شما که بین مسجد کوفه نماز ادا میشه. اینی आजान की आवाज, आवाज आजान मस्जिद कोफा। وصلى على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه.
مقام نبی الله، ये मकाम नबीउल्लाह है दोस्ता। मकाम जिब्राहील अलैहिस्सलाम, मकाम जिब्राहील अलैहिस्सलाम द इंजी जिब्राहील अलैहिस्सलाम के साथ नशिस्त मुकत। मकाम नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मकाम नबी मोहम्मद, मकाम नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है दोस्ता। ये मकाम अलक़सा, मकाम बैतुल तश्त। दोस्ता इमरोज द मस्जिद कोफा مدار مقامای پیغمبرا کسا که اینجی مشمور نشده دی توتال 28 رکعت نماز مخانده امروز اینجی دیگه ما دعا گوستی که خدا و 12 امام شمارم در این جای باید شما می سعادت حاصل کنین. آقا صاحب دوباره از جناب بگن که این چی خطبه چی است؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. یک از معجزات حضرت علی علیه السلام زمانی که در کوفه حکومت میکرد حضرت علی علیه السلام یکی در جمع شدن گفتن در من تاریخ یگو تو آدم پیدا شده که یک خط یگو جمله بگه که در من زو یگو حروف نقطه نباشه. حضرت گفتی چی سوره؟ حضرت علی علمی خطبه را خوان که این خطبه یک صفحه کامل تمام در صفات خداوند بهترین صفات های الهی را تعریف و تمجید خدا شده. در من ذکر که کلام خطبه یک دنه حروفی که نقطه داشته شده تمام به نقطه به نقطه. یک از معجزات چی اول در این جنیه باز انشاءالله در هله شاید او را در مسجد رد شمس اونجا برسیم یک مردم عرب جمع شدند میگفت که عمود کس پیداش نه که یک خط مثلا جمله های بگه که منیزو الف نباشه. حضرت علی یک خطبه مفصل یک صفحه‌ای رو خوانده که در منیزو یک دونه الف هم بخیش بدون الف خوانده. این رقم اینا از معجزات حضرت علی علیه السلام و از این ابتر ایمان مورد محراب ضربت خوردن حضرت علی علیه السلام. آره و اینی همون محرابی که حضرت علی و ابن ملجم مرادی در شمشیر در فرق زد اونو اصل جای عبادت حضرت علیه اونو منه محراب آره. اون دیده بسم الله الرحمن الرحیم سرخ نوشته ده به رنگ خط چی خونین اونو یعنی محراب شهادت حضرت علیه که در اینجا ضربت به سرش خورد. باز از اینجا انتقال دادن در خانهش شو 21 روزه شهید شد که در شو 19 ضربت خورد حضرت علی در اینجا. آره یعنی جای بود یعنی محراب عبادت چه که اینجا مردم نماز جماعت میداد. یعنی ثانی مسجد کوفه. آره این از اینجا خوبتر معلوم میشه. البته این محراب خیلی بلنده بس پیش رویش دیدم تا کم جالی مالی گفته از او خاطر تمام این محراب سر تا سر معلوم نمیشه. آره این داستان از این قرار دیگه و معجزه‌اش که حروف به نقطه خطبه خوانده و این محراب شهادت حضرت امیر علیه السلام انشالله. دوستا این اون جایی بود که اینجی حضرت علی علیه السلام را ضرب لگیدند. آن که ابن ملجم قد شمشیر به سر زد. به سرش قد شمشیر زد. به نماز صبح. به نماز صبح. روز 19 محرم 19 ماه مبارک رمضان. مبارک رمضان. دیگه مفید معلومات که سرزنی چینل از ما شما مرسد اور سر مهربانی شما और चैनल अजमरा काजिम व्लॉग्स रा लाइक किन सब्सक्राइब किन ब्रदर और द दुआई खुयात किन मरा और मंबर शुमा दुआ मनम इंशाल्लाह दिगा बिसार मेहरबानी जोर बाशिन. دوستا او جایی که ما شما رو نشون دادم که اونجا حضرت علی علیه السلام ضربت خورده بود دیگه اونجا که است
اینجا نماز نافله میخوان. اینجا نماز نافله میخوان و در اونجا کنال ما دوستایف نشده اونجا که ضربت خورده بود. آره اونجا همون نماز واجب جماعت میدن. نماز واجب جماعت میداد اونجا و اینجا نافله اخره میخوان. نافل فدا میخوان. مقام است. بسم الله الرحمن الرحیم. دوستا السلام علیکم. این مقامی که علی میگن این محراب نافله حضرت علیه، چون از نظر شرعی میگه روایت داره میگه هر چی انسان در مختلف جای در زیاد جای نماز بخوانه همون زمین در روز قیامت شهادت میده که در بلزمه نماز خوان بلزمه ثواب داره که آدم در مختلف جای نماز بخوانه. حضرت علی نماز واجب را جماعت اونجا میداد برای مردم، باز نافله اخر نماز اینجا میخوان که ثوابی بیشتر در اسم این محراب نافله حضرت علی اینجا نوشته است این داخل مسجد کوفه. این نافله امیر المؤمنین، مقام نافله امیر المؤمنین. آره اون محراب دامزو محراب نافله را میخوان، نمازهای مستحبی را خلاصه اونجا میخوان حضرت علی علیه السلام. امیدوارم که انشالله خدا همه را برسونه با امید خدا. هانی بن عروه. این اسم زیارت هانی بن عروه. هانی بن عروه. بسم الله الرحمن الرحیم. دوستای مزار هانی بن عروه، هانی بن عروه خودش از قبیله عروه بود. این 4000 نفر مسلح خودش داشت. چند قبیله دیگه هم قد از که همدست میشد 18000 نفر جور میشد همون جنگجویان نزی. اما زمانی که مسلم ابن عقیل به نماینده امام حسین در کوفه آمد، اول در خانه مختار آمد، بسیار جای از او که افشا شد، از اونجا در خانه امزی آدم هانی بن عروه پناهنده شد. دمو نیرنگ و حیله که داشت عبیدالله زیاد مردم رو پراگنده کرد، از جای مخفیش خبر شد، مسلم ابن عقیل در شهادت رسید. بعد از او ایرم دستگیر کرد، شهید کرد که تو چرا مسلم ابن عقیل پناه داده. این قبر هانی بن عروه کسی که مسلم ابن عقیل نماینده امام حسین پناه داده بود در کوفه، روبروی قبر مسلم در اینجا دفن اینا در تایمه دست مسجد کوفه، در تاچ مسجد کوفه مزار یعنی هانی بن عروه و مسلم ابن عقیل قد مختار ثقفیان به اون طرف که انشاءالله او را علیده ما شما نشان میده با امید خدا را. خدا انشاءالله همه را برسونه. آمین. السلام علیکم. تشکر آقا. سلامت باش. تشکر. مهربان.